سیراج‌الدین اصل وزیر کارهای خارجه تاجیکستان روز 25 ینور ابراهیم رحیمپور معاون وزیر کارهای خارجه ایران و هیئت همراهی او را در دوشنبه به حضور پذیرفته است. این سفر رحیمپور بعد یک تنش میان تاجیکستان و ایران به دوشنبه صورت میگیرد. تاجیکستان در ماه دکمبر سال گذشته به اشتراک محی‌الدین کبیری رئیس حزب ممنوع نهضت اسلامی در همایش وحدت اسلامی در تهران اعتراض کرده و ایران را برای حمایت از تروریستان متهم کرده بود. دفتر مطبوعاتی وزارت کارهای خارجه تاجیکستان میگوید که در صحبت روز 25 ینور وضع دورنمای همکاری‌های دوشنبه و تهران در بخش‌های سیاست و اقتصاد، تجارت و فرهنگی بررسی شدند. اینچنین به اطلاع منبع طرف‌ها تحکیم همکاری را برای مبارزه با چالش و خطرهای امنیتی منطقوی و بین‌المللی ضرور دانستند. سیراج‌الدین اصل دیپلمات‌های ایران را به مناسبت رفع تحریم‌های این کشور تبریک گفته و اظهار باور نموده است که این رویداد تاریخی بر رشد اجتماعی و اقتصادی ایران تکانی نو می‌بخشد.